و تازگی تصاویر کمیاب از یک پایگاه نظامی سری ایران در اینترنت منتشر شده که تمرینات فشرده اپراتورهای پهپادی FPV را نشان می‌دهد. این تصاویر که احتمالاً در یکی از تأسیسات محرمانه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ضبط شده، روند آماده سازی نسل جدید از نیروهای ایران برای جنگ‌های پهپادی مدرن را آشکار می‌کند. ویدیوها نشان دهنده حملات موفقیت آمیز پهپادهای FPV و اهداف شبیه سازی شده هستند. این پهپادها در ارتفاع پایین پرواز کرده و ماکت‌های از وسایل نقلیه زیرهی و موانع مستحکم را هدف قرار می‌دهند. پس از هر ضربه دیتاهای تلمتری روی صفحه نمایش ظاهر می‌شود که دقت حملات را تثبیت می‌کند. این ویدیوها تایید می‌کند که ایران به طور فعال در حال توسعه پهپادهای تاکتیکی FPV و آموزش متخصصان برای استقرار آنها در سناریوهای واقعی جنگی است. این فناوری ها می تواند توانایی های نیروهای مسلح ایران و گروه های نیابتی مانند حزب الله و حوثی های یمن را به شدت تقویت کند. با توجه بر روندهای اخیر، جنگ های پهپادی به بخش جدایی ناپذیر از درگیری های آینده تبدیل شدند و کشورهایی که بتوانند از پهپادهای FPV به طور مؤثر استفاده کنند در میدان نبرد برتری چشمگیر خواهند داشت. نمایشگاه بین المللی دفاعی آیدکس 2025 که در اواخر ماه فبروری در ابوظبی برگزار شد و بزرگترین رویداد در زمینه فناوری‌های دفاعی در خاورمیانه و یکی از مهمترین پلتفرم‌های جهانی برای نمایش جدیدترین پیشرفت‌ها در تسلیحات و تجهیزات نظامی تبدیل شد. در این نمایشگاه 1565 شرکت از 65 کشور حضور داشتند که یک رکورد جدید در تاریخ آیدکس محسوب می شود. از میان شرکت کنندگان 731 شرکت جدید و 7 کشور برای اولین بار در این نمایشگاه غرفه‌های خود را ارائه کردند. در دوره قبلی این نمایشگاه بیش از 135,000 بازدید کننده از 65 کشور حضور داشتند و مجموع ارزش قراردادهای امضا شده به 6.35 میلیارد دلار می رسید. آیدکس 2025 مجموعه گسترده از فناوری‌ها و سیستم‌های دفاعی را شامل می‌شد، از تسلیحات و تجهیزات نظامی برای نیروهای زمینی، هوایی، دریایی و سامانه‌های دفاعی گرفته تا راهکارهای امنیت سایبری. روسیه امسال حضور فعال در این نمایشگاه داشت و غرفه روسیه با مساحت 1400 متر مربع شامل 48 سازمان و شرکت از صنایع دفاعی این کشور بود. برخی از مهمترین دستاوردهای روسیه در این نمایشگاه عبارت از موشک کروز X-69، یک موشک چند منظوره دقیق و نسل جدید با قابلیت رادارگریزی، موشک ضد رادار X-58 که برای نخستین بار در یک نمایشگاه بین المللی رونمایی شد و توجه متخصصان را به خود جلب کرد. پهپاد سوپرکم S-350 یک هواپیمای بدون سرنشین روسی که پیشرفت‌های چشمگیری در حوزه فناوری‌های پهپادی را به نمایش گذاشت. تانک اصلی میدان نبرد T-90 امپرو RIV نسخه صادراتی تانک مدرنیزه شده روسی ارائه شد. با گفته توسعه دهندگان این تانک عملاً یک مدل کامل جدید برای طراحی پیشرفته است.
آینده اکس 2025 در مجموع بیش از 3300 فناوری دفاعی پیشرفته را به نمایش گذاشت، از جمله نوآوری‌ها در امنیت دریایی، امنیت سایبری و بسیاری از زمینه‌های دیگر. این نمایشگاه بار دیگر جایگاه خود را به عنوان یک پلتفرم بین‌المللی پیشرو برای معرفی فناوری‌های دفاعی و ایجاد همکاری‌های جدید در زمینه دفاعی و امنیت تثبیت کرد. رکورد جدید در تعداد شرکت کنندگان و نوآوری‌های ارائه شده نشان دهنده اهمیت این رویداد برای صنعت دفاعی جهانی است. شرکت دفاعی بریتانیایی MSI Defense سیستم پیشرفته رهگیری پهپاد تراپالادن را معرفی کرده است. این سامانه دفاع هوایی متحرک برای مقابله با پهپادها، موشک‌های کروز و سایر تهدیدات پروازی کم ارتفاع طراحی شده است که مجهز به توپ 30 میلیمتری مارک 44 با توان شلیک 200 گلوله در دقیقه، استفاده از مهمات هوشمند ایربراست برای مقابله با پهپادها تا فاصله 2 کیلومتر، پشتیبانی از نصب تسلیحات اضافی مانند موشک‌های هدایت شونده با لیزر نیمه فعال، دارای سیستم‌های پیشرفته کشف هدف شامل رادار، حسگرهای نوری، تصویربرداری حرارتی و مسافت‌یاب لیزری. همچنان قابلیت عملکرد خودکار و کنترل دستی. به لطف طراحی ماژولار، پلادن میتواند روی سکوهای متحرک و ثابت مستقر شود و نقش مهم در مقابله با تهدیدات پهپادی و موشکی ایفا کند. شرکت آمریکایی اوورلند AI که در زمینه توسعه سامانه‌های خودران نظامی فعالیت می‌کند، از سیستم نوآورانه اپراتورهای رونمایی کرده است. این سیستم هوش مصنوعی وسایل نقلیه زمینی را بدون دخالت انسان هدایت می‌کند. هدف از توسعه این فناوری افزایش ایمنی پرسنل نظامی و بهبود کارایی عملیات زمینی است. این سیستم قابلیت ادغام با سامانه‌های فرماندهی و کنترل از طریق API باز را دارد. چین در حال توسعه ربات‌های انسان‌نما برای جایگزینی کامل نیروهای انسانی در میدان نبرد است. یک از پیشرفته‌ترین نمونه‌ها ربات جیوان است که هر روز ویدیوهای جدید از پیشرفت‌های آن در حوزه‌های مختلف منتشر می‌شود. اجرای حرکات رزمی واقعی مانند کانفو و ضربات چرخشی در آینده نزدیک این ربات می‌تواند به سربازان همه منظوره تبدیل شوند. همکنون با قیمت $16,000 به عنوان محافظ شخصی قابل خریداری است. مؤسسه فنی نظامی صربستان از ربات رزمی میلوس ان رونمایی کرده است که برای عملیات شناسایی و جنگی طراحی شده است. وزنش 62 کیلوگرم، سرعت 700 کیلومتر در ساعت، مجهز با مسلسل M86، نارنجک انداز M11 و سیستم نظارت حرارتی، قابلیت شناسایی اهداف تا 1000 متر با حسگر CCD و تا 450 متر با دوربین حرارتی.
انجینیران روسی سیستم رباتیک ورون را معرفی کردند که برای پشتیبانی از عملیات تهاجمی و کمک به واحدهای پیاده نظام طراحی شده است. این سیستم دارای برجک کنترل از راه دور دیتو است که از مسلسل‌های کلاشینکوف پشتیبانی می‌کند. برد کنترل 15 کیلومتر، قابلیت حمله بار 1.5 تن را دارا میباشد.